تیتر اول امشب: شروع عملیات گسترده توزیع واکسن‌های کرونا در آمریکا. یک روز بعد از تایید سازمان غذا و داروی این کشور، از صبح فردا واکسیناسیون در سراسر ایالات متحده شروع می‌شود. خودکشی 3 نوجوان در تهران و اطراف ارومیه. هشدار شماری از روانشناسان درباره افزایش خودکشی در بین نوجوانان و کودکان. و پرسپولیس در قطر، نماینده کره‌ای حریف نهایی سرخپوشان پایتخت در فینال لیگ قهرمانان آسیا. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. از 6:30 صبح به وقت شرق آمریکا، ناوگان هوایی و زمینی فدکس و UPS، دوتا از بزرگترین شرکت‌های حمل و نقل جهان، با همکاری ارتش ایالات متحده توزیع واکسن کرونا رو در سراسر آمریکا شروع کردند. از صبح دوشنبه واکسیناسیون سراسری در 145 مرکز شروع میشه. قراره تا روز چهارشنبه این واکسن به 491 مرکز دیگه هم برسه. واکسیناسیون در آمریکا قراره در 3 فاز انجام بشه. در فاز اول حدود 3 میلیون سالمند و کادر درمانی واکسینه میشن و در مراحل بعدی سایر مشاغل ضروری مثل معلم‌ها و پلیس. توزیع سراسری واکسن کرونا فایزر در آمریکا با توجه به شرایط نگهداری و حمل و نقل این واکسن پروژه بسیار بزرگ و سخته. در طول نیم ساعت آینده با کمک تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه اما بریم به واشنگتن دی سی. همکارم آرش علایی از این شهر با ماست. آرش، توضیحی به ما بده در مورد این عملیات عظیم. تمام شبکه‌های عمده آمریکایی که به جریان اصلی معروف هستن امروز دوربین هاشون در ایالت میشیگان بود، جایی که شرکت فایزر در سردخونه‌های خودش داشت این واکسن ها رو سوار کامیون ها میکرد یا سوار هواپیما میکرد تا بفرسته 50 ایالت آمریکا. آقای استیفن هان، کمیسر اداره غذا و داروی آمریکا، در شبکه‌های تلویزیونی آمریکا امروز ظاهر شد و گفتش که در این یک هفته آینده 2.9 میلیون دوز از واکسن 2 مرحله‌ای شرکت فایزر بایو انتک رو در سراسر آمریکا پخش خواهد کرد. غیر از اون هم آقای بیل گیتس ظاهر شد در تلویزیون CNN و گفتش که حاضر این واکسن رو جلوی دوربین دریافت کنه. گفت درصد ایمنی این واکسن و واکسن شرکت مدرنا و واکسن هایی که شرکت استرازنکا هم تولید کردن از نظر ایشون کیفیتشون تقریبا یکی است. اظهار نگرانی کرد راجع به اینکه فقط 60% آمریکایی‌ها گفتند که حاضرن این واکسن رو دریافت کنن و بیش از نیمی از سیاه‌پوستان یا آفریقایی آمریکایی تبارها گفتن حاضر نیستن این واکسن رو دریافت بکنن. و در نهایت هم شرکت مدرنا راجع به تکنولوژی mRNA خودش اظهار امیدواری کرد که واکسنش قراره تا 1 ماه دیگه اون هم به بازار آمریکا وارد بشه. آرش علایی در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. محمد کاظم عطاری، پزشک و محقق پزشکی اجتماعی از دانشگاه جورج واشنگتن از شهر واشنگتن دی سی با ماست. آقای دکتر عطاری، فکر می‌کنید اگر با همین روندی که شروع شده ایالات متحده ادامه بده، دست کم در آمریکا زندگی عادی کی باز خواهد گشت؟ به نظر میرسه که در تابستان در واقع اون واکسیناسیون همگانی برای تمام آحاد جامعه شروع بشه با توجه به پیشبینی هایی که خود شرکت های سازنده کردن و بعد از اون طی ماه‌های آیندهش و تا اوایل پاییز و به نظر میرسه که دیگه نگرانی ها آنچنان که ما در پاییز و زمستان پیش رو در واقع داریم دیگه نخواهیم داشت و در سال 2021 از ابتدای پاییز یا زمستان به تدریج زندگی به حالت عادی برخواهد گشت. و فکر میکنید که چقدر طول خواهد کشید تا بفهمیم که آیا این واکسن مسئولیتی در مقابل انتقال این ویروس هم به وجود میاره؟ چون الان حرفی که میزنن اینه که کسانی که این واکسن رو دریافت بکنن خودشون نشانه های کرونا رو نمیگیرن ولی ممکنه همچنان ناقل باشن. خب با توجه به بررسی هایی که سازمان غذا و داروی آمریکا هفته گذشته انجام داد، حتی بیشتر از اونچه که خود شرکت های سازنده اعلام کرده بودن، نتایج بسیار موفقیت آمیز بود. 1 هفته بعد از تزریق اول هم حتی دیدن که اون نتایج ایمنی داره ایجاد میشه و بعد از تزریق دوم که حدود 3 هفته بعد از تزریق اول هست که ایمنی به 100% خودش میرسه که در حدود 95% ایمنی ایجاد میکنه. در نتیجه با توجه به این شرایط 1
تا 2 هفته بعد از شروع واکسیناسیون به تدریج ما در گروه‌های پرخطر که داره واکسیناسیون در ابتدا در اونها انجام میشه ما این مسئولیت رو خواهیم دید و بعد از اون از ابتدای تابستان با کاهش آمار ابتلا و مرگ و میر به وضوح این قابل مشاهده خواهد بود. همچنان که علاوه بر آمریکا کشورهای دیگه‌ای که شروع کردن و یا شروع خواهند کرد اینها هم ما این نتایج رو به عینه در آمار خواهیم دید و مشاهده خواهد شد. دکتر عطاری در واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. امروز 2 خبر هولناک از خودکشی 3 نوجوان در تهران و اطراف ارومیه توجه خیلی ها رو جلب کرد. یک پسر نوجوان 16 ساله که گفته شده با چالش مومو در تهران خودکشی کرده و 2 دختر نوجوان در روستاهای ارومیه هم ظاهراً به دلیل اختلاف با همسرشون و ازدواج اجباری دست به خودسوزی زدن. بعضی از متخصصان روانشناسی بالینی در ایران هشدار دادند که خودکشی در بین نوجوانان و حتی کودکان در ایران به دلیل مشکلات اجتماعی رو به افزایشه. اگه یه نگاهی به خبرهای این روزها بندازیم متوجه میشیم که به نظر میاد تعداد خبرهای خودکشی در بین نوجوانان و حتی کودکان زیاد شده. مدیر برنامه پیشگیری از خودکشی وزارت بهداشت ایران مریم عباسی نژاد هم همین چند وقت پیش گفته بود میزان اقدام به خودکشی در ایران 23% افزایش پیدا کرده. حالا خیلی از روانشناسان بالینی تو ایران میگن متوسط سن خودکشی هم در ایران داره میاد پایین. درباره پیشگیری از خودکشی در بین نوجوانان چند تا نشانه رو باید بیشتر از همه مورد توجه قرار داد. یکی یعنی به طور خلاصه اگه متوجه تغییراتی در رفتار نوجوانان شدید مثل انزوا طلبی، افسردگی یا بی‌توجهی به وضع ظاهر و سلامتی باید نسبت به اون حساس‌تر باشین. خانواده و افراد حمایتگر که میتونن قبل از اینکه کودک یا نوجوان بخواد دست به اقدام عملی بزنه این نشانه‌ها رو تشخیص بدن و ازش حمایت کنن. مشاور مدرسه و در نهایت روانشناس بالینی یا روانپزشک متخصص باید در دسترس باشن که البته تو ایران هنوز تعداد متخصصان به اندازه کافی نیست. البته دست زدن به خودکشی در میان نوجوانها گذشته از مشکلات خانوادگی یا اختلالات روانی دلایل دیگه هم داره مثل مسائل اقتصادی، همونطور که در 1-2 مورد اخیر در ایران گفته شده که خودکشی ها به این دلیل بوده که یک دانش آموز به عنوان مثال نتونسته موبایل هوشمندی بخره. صبا لاله روانشناس بالینی از تهران و حامد فرمند فعال حقوق کودک از ویرجینیا با خانم آلاله شروع می‌کنم. به نظر شما آیا این تغییرات در ایران نگران کننده هست یا بخشی از روندی هستش که در نقاط مختلف دنیا هم می‌بینیم؟ ببینید کودکان این بسیار این مسئله نگران کننده است به دلیلی که کودکان هنوز به مرحله رشد مغزی نرسیدن که درک کاملی از مرگ و برگشت ناپذیری مرگ داشته باشند. حتی در نوجوانان که به درکی از مرگ و برگشت ناپذیری از مرگ میرسن به اون ثبات و پایداری کامل نرسیدن. به همین دلیل ما توصیه بسیار اکید میکنیم که هر گونه عدم امید به آینده و یا اینکه میل به مردن در کودکان و نوجوانان میبینیم به محض اینکه ازشون کوچکترین صحبتی میشنویم جدیشون بگیریم. به دلیل اینکه تفاوت خودکشی در کودکان و نوجوانان با بزرگسالان تفاوت عمده‌ای که داره بین فاصله‌ای که هستش که برای خودکشی و مرز اون در نظر میگیرن و دومین موضوعی که ما بسیار بهش اهمیت میدیم این که همونطور که خودتون گفتید خودکشی یک پدیده تک عاملی به نام روانشناختی نیست بلکه یک پدیده چند عاملیه که باید ما به تمام عواملش اهمیت بدیم و یکی از موضوعاتی که بسیار حائز اهمیت وضعیت زندگی نابسامان و ناپایداری که متاسفانه در خانواده‌های در حال حاضر در ایران هست. به دلیل اینکه وضعیت نابسامان و ناپایدار در خانواده در کودکان ناامنی ایجاد میکنه، عدم امنیت ایجاد میکنه، کودکان رو به یک عزت نفس پایین سوق میده، کودک احساس خودارزشمندی نمیکنه، مسئولیت پذیری کودک پایین میاد و کودک در این بحران احساس افسردگی، احساس اضطراب میکنه که متاسفانه پدیده احتمال اینکه به نام پدیده خودکشی رخ بده هست و ما البته همونطور که گفتید در کودکان و نوجوانان بسیار میتونیم این علائم رو شناسایی بکنیم چون بسیار علائم مشخصه‌ای دارن. تغییرها در کودکان و نوجوانان بسیار مشخص هستن که ما میتونیم از طریق خانواده و بزرگسالان این رو میتونیم اهمیت بدیم و در مورد بعدی که باعث نابسامانی در خانواده ها میشه متاسفانه فقر که این فقر باعث آشفتگی در خانواده میشه، یک ناپایداری در خانواده ها ایجاد میکنه که متاسفانه کودکان رو به سمت پدیده خودکشی سوق میده.
آقای فرمند، کودکان و نوجوانان به خصوص نوجوانان در نزدیکی‌های سن بلوغ به هر حال بعضی اوقات ببینی رفتارهای انضباط طلبانه دارند. چقدر، یعنی در واقع کجا هست که پدر و مادرها باید نگران این رفتارها باشند و کجا هستش که این رفتارها بخشی از روند بلوغ و عادی؟ ببینید، به طور کلی یکی از مسائلی که ما باش درگیر هستیم، حالا به خصوص فضای مجازی، مقدار این امکان رو داده بیشتر متوجه این بشیم، این ارتباط والدین با کودکانشون هست، این امکان و دانش والدگری در ارتباط گرفتن با کودکانشون و از جمله نوجوانان یکی از چالش هایی که بعضا گزارش میشه یا از دل گفتگوها ما متوجهش میشیم این که اولا اتفاقات با نوجوانی شروع نمیشه. نوجوانی خب یک دوره بحرانی هست برای کودکان، اما اگر که رابطه اینها قبل از این دوره با والدینشون و رابطه والدین با اونها شکل گرفته باشه، این دوران رو هم میتونن منبع اعتمادشون و منبع ارتباطشون خانواده باشه. حالا با این حساب وقتی که والدین پیش از این دوران یک ارتباط تنگاتنگی با کودک تونستن این رابطه رو با هم برقرار بکنن، میتونن رفتارهای کودک خودشون رو دقیق متوجه بشن، بدونن که آیا کودکشون به طور کلی کودک درونگراست یا اینکه شرایطی اتفاق خاصی داره میفته، شرایط کودک هست، شرایط خاص الان کودک هست که داره این تغییراتی در کودک اتفاق افتاده. این ملاحظه اون جای اتفاق میفته که کودک رو پیش از این مرور کرده باشن، پیش از این باهاش در ارتباط تنگاتنگ بوده باشن و تونسته باشن درکش بکنن الان کودک در چه موقعیتی هست. حامد فرمند از ویرجینیا و صباح لاله از تهران، ممنونم از هر دوی شما. دادستانی انقلاب اسلامی تهران میگه موضوع مبادله روح الله زم با یک زندانی در خارج از کشور مطرح نبوده. محمد علی زم، پدر روح الله زم، پیشتر گفته بود که فرزندش ساعاتی قبل از اعدام به او گفته که مسئول پرونده بهش گفته که قرار رئیس قوه قضاییه ایران او رو در طرح مبادله قرار بده. اعدام زم با محکومیت شدید فرانسه و چند کشور دیگه از جمله آمریکا و کانادا روبرو شده. اتحادیه اروپا همون رو به شدت محکوم کرده. وزارت خارجه ایران هم در اعتراض سفرای آلمان و فرانسه رو احضار کرده. نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست با تازه ترین واکنش‌های اروپایی ها. نیلوفر. بله، کشورهای اروپایی به شدت و با بیانیه‌های شدیداللحن به اعدام روح الله زم واکنش نشون دادن. وزرای خارجه هلند، دانمارک و سوئد به طور جداگانه در توییت‌های این اقدام رو محکوم کردند و خواستار لغو حکم اعدام در ایران و احترام ایران به قوانین بین‌الملل از جمله قوانین آزادی بیان و حفظ حقوق شهروندان شدند. در بیانیه فرانسه اشاره شده به اینکه این اقدام ایران اقدامی وحشیانه و غیر قابل قبوله. به غیر از اون سازمان‌های بین‌المللی و نهادهای بین‌المللی هم به این حکم اعتراض کردن. آخرینشون سازمان حقوق بشر ایران بوده که اشاره کرده به کنفرانسی که قرار هست فردا برگزار بشه، همایش اقتصادی ایران و اروپا، که گفته شده بود که وزیر خارجه ایران و جوزپ بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا در اون شرکت می‌کنن. گفته حضور نماینده اروپا در این نشست پیام غلطی به جمهوری اسلامیه و اعتبار محکومیت‌های لفظی اروپا رو زیر سوال میبره و از طرف ایران اینطور استنباط خواهد شد که چراغ سبزی به ایران داده شده برای ادامه سرکوب و اعدام. دیروز پولیتیکو به نقل از یک مقام اتحادیه اروپا گفته که آقای بورل به صورت زنده در این نشست شرکت نمی‌کنه، بلکه پیام ویدیویی به اون خواهد فرستاد. خیلی از کاربران رسانه‌های اجتماعی، فعالان حقوق بشر و فعالان مدنی از دیروز شروع کردن و از سفرای خارجی که در تهران هستند و قرار هست در این همایش شرکت بکنن خواستن که در این نشست شرکت نکنن. دو تا از این سفیرها امروز به وزارت خارجه ایران احضار شدن، سفیر فرانسه و سفیر آلمان. یکی از کسانی که قرار بود پنل سفرا رو میزبانی بکنه خبرنگار گاردین بوده که هم دقایقی پیش در توییتی اعلام کرده در اعتراض به حکم اعدام روح الله زم از این نشست کنارگیری میکنه و میزبانی اون رو به عهده نخواهد گرفت. این روزنامه نگار، اما هنوز روزنامه نگار دیگه مثل روزنامه نگار وال استریت جورنال در یکی دیگه از پنل ها میزبانی رو به عهده دارن. نیلوفر پور ابراهیم در پاریس، ممنونم از تو.
حتما تبلیغات مختلف برای خرید خونه در ترکیه رو دیدید. معاون مسکن وزارت راه و شهرسازی ایران محمود محمودزاده گفته که قیمت مسکن در ایران و ترکیه الان یکی شدن. این در حالی که متوسط میزان درآمد ایرانی‌ها به نسبت ترکیه کمتره. میانگین قیمت خرید و فروش 1 متر مربع مسکن در ایران 15 میلیون و 200,000 تومانه. در تهران متوسط قیمت مسکن برای هر متر مربع نزدیک 28 میلیون تومانه یا مثلا در جایی مثل اهواز 23.5 میلیون تومان. یکی از دلایل افزایش قیمت در اهواز البته ورود خارجی‌ها و عمدتاً عراقی‌ها به بازار مسکن خوزستان ذکر شده. سهم مسکن از سبد هزینه‌های خانواده در سال گذشته بنابر آمار رسمی حدود 36% بوده. حالا ببینیم قیمت مسکن در تهران به نسبت دلار در سالهای اخیر چقدر بوده. در آبان ماه امسال 27 میلیون و 800,000 تومان بوده، یعنی حدود 1070 دلار که نسبت به آبان 98 بالای 117% رشد داشته. اسفند سال 98 15 میلیون و 60,000 تومان و در اسفند 97 10 میلیون و 950,000 تومان. اما متوسط قیمت هر متر مربع مسکن در استانبول حدود 4200 تا 5000 لیره، یعنی چیزی حدود 15 میلیون تومان. این در حالی که بازار مسکن ترکیه به دلیل بحران اقتصادیش به شدت راکده. خب حالا بعد از این همه آمار و ارقام شاید خیلی ها که البته پولشون رو دارن فکر کنن که خرید خونه مثلا در جایی مثل استانبول سود بیشتری داشته باشه تا مثلا تهران. امیر مرادی مدیر شرکت املاک روت کپیتال در ترکیه از استانبول به آرش حسنیه روزنامه‌نگار اقتصادی همراه ما هستند. با آقای مرادی شروع می‌کنم. آقای مرادی، چقدر الان وقتی که از مشتریان ایرانیتون میپرسید دلیلی که میان به استانبول و خونه میخرن به خاطر مهاجرت، به خاطر سرمایه‌گذاری یا به خاطر گرفتن یک گذرنامه دیگه؟ عرض کنم خدمتتون که خب به هر حال دلایل مختلفی داره و همونطور که شما فرمودید همین صورت هستش، ولی در حال حاضر طی آمار و ارقامی که در حال حاضر ما به دست آوردیم بیشتر، یعنی نگرانی هایی که ما الان در حال حاضر با مشتریامون مثلا صحبت می‌کنیم در این رابطه، اینکه از لحاظ اینکه در حال حاضر در ایران این ثبات قیمتی رو ندارن و بیشتر نگران آینده مالی خودشون و فرزندانشون هستن، بیشتر به این روی آوردن. شاید قدیم‌ترها خیلی‌ها مثلا یه قشری به عنوان مثلا قشر بازنشسته کشور به این فکر میکرد که اوکی، حالا اگر من میتونم به جاهای مختلف ایران سفر بکنم، به شمال کشور سفر بکنم، میتونم استانبول رو هم در کنار این در نظر داشته باشم. ولی الان با توجه به آمار ارقامی که الان داریم میبینیم خیلی قشر بیشتری، حالا این برمیگرده 100% که به اینکه ثبات اقتصادی کشور ممکنه لطمه خورده باشه و این نگرانی از آینده خودشون و بچه‌هاشون میتونه بیشتر باشه. آقای حسنی، به هر حال ترکیه هم میدونیم که مشکلات اقتصادی خودش رو داره، شاید نه به اندازه ایران، اما به هر حال اونجا هم تورم وجود داره، رکود هست در بازار مسکن. چقدر این سرمایه‌گذاری هوشمندی است از جانب ایرانی‌هایی که پولشون رو از ایران میبرن و در ترکیه خونه میخرن؟ من فکر می‌کنم که یعنی به نظر میرسه که دلیل مهمتر برای چنین سرمایه‌گذاری دلیل‌های غیر اقتصادی باشه، چون همونطور که در اعداد ارقام شما هم بود، به صرف فقط سرمایه‌گذاری اقتصادی در بازار مسکن ظاهراً تفاوت چندانی نداره، کما اینکه رشد قیمتی میانگین رو در شهر تهران در 3 مقطع آبان 97 تا آبان 99 که مقایسه می‌کنیم از یک رشد 3-4 برابری قیمت‌ها خبر میده، یا اینکه اگر این سرمایه‌گذاری رو در حوزه زمین و ساختمان‌های کلنگی در نظر بگیریم، این رشد بالاتری بوده در 3 مقطع تابستان 97 تا تابستان 99 که حدوداً 4 برابر شده. یا اگر صرفاً بخوایم سرمایه‌گذاری اقتصادی رو ملاک قرار بدیم، جایی مثل بورس تهران با تمام افت و خیزهایی که داشته، مقایسه 3 مقطع پاییز 97 تا پاییز 99 تا اینجای کار که هنوز پاییز تمام نشده، از یک رشد 9 برابری شاخص کل بورس خبر میده. اما سرمایه‌گذاری در بخش مسکن ترکیه علاوه بر حال امنیت اقتصادی که با روح و روان سرمایه‌گذار در ارتباط هست، یک آزادی نسبی اجتماعی و یک در واقع آسودگی خیال سیاسی رو هم برای سرمایه‌گذاران به همراه داره، از جمله همون مواردی که شما اشاره کردید، بحث اقامت در ترکیه و بحث صدور گذرنامه که در برخی از موارد منجر به صدور گذرنامه میشه. اما نکته‌ای رو که باید توجه داشته باشن سرمایه‌گذاران، همینطور که ما برابری ریال با دلار رو در نظر می‌گیریم، برابری لیر با دلار رو هم در سرمایه‌گذاریشون لحاظ بکنن.
آقای مرادی خیلی کوتاه میخوام از شما بپرسم همین نگرانی‌ها در مورد وضعیت لیر و به خصوص الان با توجه به این شرایط کرونا که حتی سفر به ترکیه هم خیلی راحت نیست، چقدر تاثیر گذاشته روی خرید و فروش املاک ترکیه به خصوص بین مشتریان ایرانی؟ ببینید 100% خب بدون تاثیر نبوده تا الان، تاثیر خودش رو گذاشته، مخصوصا از تایمی که در ترکیه اعلام رسمی کرونا شد تقریبا فوریه سال 2020 بود. ما در 3 ماهه اول رکودی رو داشتیم، ولی همچنان آمار و ارقام اینجوری داره نشون میده که ایرانیان همچنان سرنشین خرید املاک در ترکیه هستن و با این آمار و ارقام ما متوجه میشیم که درسته از لحاظ کلی شاید یه درصدی سقوط داشته، یه رکودی ما داریم در حال حاضر در ترکیه، ولی باز به هر حال ایرانیان صدرنشین خرید ملک در ترکیه هستن. امیر مرادی در استانبول و آرش حسن‌نیا، روزنامه‌نگار، ممنونم از هر دوی شما. اما در خبری ورزشی، حریف پرسپولیس تهران در لیگ قهرمانان آسیا بعد از 1 ماه بالاخره امروز مشخص شد. در مسابقه‌ای که امروز برگزار شد، تیم اولسان هیوندای کره جنوبی بعد از 120 دقیقه تونست تیم ویسل کوبه ژاپن رو 2-1 شکست بده. بازی فینال قرار شنبه آینده بین پرسپولیس و نماینده کره جنوبی برگزار بشه. اگر پرسپولیس بتونه حریف کره رو شکست بده، اولین باری خواهد بود که این تیم در لیگ قهرمانان آسیا قهرمان میشه و برای ایران هم اولین بار در حدود 30 سال گذشته است. این بازی در دوحه قطر برگزار میشه. پرسپولیس هم امروز به این شهر سفر کرده تا خودش رو برای فینال آماده کنه. همکارم رضا محدث هم به قطر سفر کرده، یا به قول محمد رضا حیاتی به سفر قطر کرده. رضا تعریف کن که شرایط اونجا چطوره برای تیم پرسپولیس، چقدر امید دارن؟ فردا داره چه سفری به قطر کردیم. اینجا ما به همراه دیگر همکارم احسان اکبری در اتاقهامون قرنطینه هستیم، قرنطینه سفت و سختی که برگزار کنندگان مسابقه و در حقیقت دولت قطر برای مسابقات تدارک دیده. 1 هفته ما اجازه این که از اتاقمون بیایم بیرون نداریم. البته شرایط برای تیم پرسپولیس کاملا متفاوته و تیم‌های دیگه. پرسپولیسی‌ها صبح امروز تهران رو، ظهر امروز مقارن ظهر امروز تهران رو ترک کردن، ساعتی پیش رسیدن به قطر. تست کرونا از اونها گرفته شد به صورت کامل. تمام بازیکن‌ها و اعضا و کادر فنی و همچنین همراهان تیم تست کرونا دادند. بعد از این مرحله در یک حباب‌های برای با 2 اتوبوس به سمت هتلشون که هتل تورش در کمپ اسپایر هست منتقل شدن. اونجا باید 24 ساعت در اتاق‌هایی که 2 نفره هست بمونن. هر بازیکن با یه بازیکن دیگه و برای 2 نفره اونجا میمونن. نتیجه تستشون که تست کروناشون که منفی بیاد، اجازه خواهند داشت بعد از 24 ساعت از اتاق‌ها بیرون بیان برن سر تمرین‌ها. و همونطور که فرداد بهت گفتم خیلی در حقیقت سفت و سخت گرفتن. اینها از فقط در اون حبابی که براشون در نظر گرفته شده میتونن باشن و از اون خارج نمیشن. هر 3 روز هم مدام تا روز مسابقه و روزی که دوحه رو ترک بکنن باید تست بدن. پرسیدی که چقدر شانس داره پرسپولیسی‌ها و طرفدارای این تیم، قطعا نمیتونن ناامید باشن. به هر حال فینال یک مسابقه بزرگ، فینال لیگ قهرمانان آسیاست. هر دو تیم برای دومین باره که راهی این مسابقه شدن در فینال لیگ قهرمانان آسیا حاضر هستند. اولسان هیوندای 1 بار برده، پرسپولیسی‌ها منتها نبردن. امید دارن که امروز ببرن. بازی نیمه نهایی مسابقه خیلی جذابی بود. فرداد یکی از کرکری‌هایی که شما استقلالی‌ها هم معمولاً برای پرسپولیسی‌ها می‌خونید اینه که هیچ وقت نبرده بودن. اگر ببرن حداقل دیگه از دست شما هم راحت میشن. البته من به هر حال به عنوان نماینده و نماینده رسانه اومدم اینجا. درست طرفدار استقلالم، احسان اکبری که توی اتاق دیگه است اون پرسپولیسیه، ولی واقعا از صمیم قلب میگم که دوست دارم که با قهرمانی پرسپولیس همراه بشه. پرسپولیس به هر حال نماینده ایرانه. حالا شاید خیلی‌ها بگن طرفدارای منچستر سیتی مثلا دوست دارن منچستر یونایتد ببازن. حداقل اینجوریه که برای من اینطوری نیست. من که اومدم اینجا و اینا واقعا دوست دارم که پرسپولیسیا ببرن و از صمیم قلب این همه تیم سفر کرده، اومده به اینجا، به قطر سفر کرده تا اینکه در یه فینال جذاب و دیدنی حاضر بشه. بله اگر ببره برای پرسپولیس میاد. در حقیقت البته فراموش نکنیم که لیگ قهرمانان آسیا پس از اینکه تغییر کرده تا حالا هیچ ایرانی اون رو در حقیقت موفق نشده که برندش بشه و به هر حال پرسپولیس میتونه این افتخار رو کسب بکنه در دومین حضورش در فینال لیگ قهرمانان آسیا اولین قهرمانی رو ببره.
ببره و اینکه با جام به تهران برگرده از قطر. اشاره کرده که شرایط تیم‌ها البته در مقایسه با مثلا خبرنگارها مثل شما متفاوت هست و میتونن تمریناتشون رو شروع بکنن در دوحه قطر، ولی به هر حال این حجم محدودیتایی که وجود داشته در سراسر دنیا تاثیر گذاشته دیگه. چطور می‌بینی بازی هم رقیب کره‌ای رو و هم پرسپولیس رو؟ فردا دقیقاً همینطوره، خیلی شرایط سختی. به اون نکته که اشاره کردیم من اینو بگم که خبرنگاری از ایران فقط 2 نفر از تیم پرسپولیس اومدن، 3 نفر هم به همراه تیم پرسپولیس از تلویزیون جمهوری اسلامی به عنوان کادر پرسپولیس به این مسابقات اومدن. شرایط برای اونها به هر حال یه مقداری راحت‌تره، اونها میتونن برن و مثلا منو از فرودگاه آورد، گفتش که من الان از تیم مثلا SIPG جدا شدم، حالا میتونم برم خونه، ولی به هر حال شرایطی رو فراهم کردن که میتونن تیم‌ها به راحتی برن تمرین کنن و به محل اقامتشون برگردن. ممنونم از تو رضا محدث در دوحه قطر در قرنطینه در هتلش. قبل از پایان برنامه برای چند لحظه میتونیم بریم به فلوریدا. تصاویر زنده داریم از پرتاب موشک اسپیس اکس که قرار بود حدوداً نیم ساعت پیش پرتاب بشه. گمان میکنم به دلیل مشکلات جوی این پرتاب به تأخیر افتاده. گفته شده که تا 4 دقیقه دیگه پرتاب خواهد شد. میدونید که هفته شلوغی بود در زمینه فضایی. هفته پیش هم یکی دیگر از موشک‌های اسپیس اکس دچار حادثه شد. به این ترتیب فعلا میرسیم به پایان تیتر اول امروز، اما برنامه‌های ایران اینترنشنال ادامه داره و فردا هم با تیتر اولی دیگر با شما همراه خواهیم بود. تا موقع بدرود.